جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله. یادی از حافظ هرمزگان کرد بندر لنگه. گفت یک پسری هست در 28 روز حافظ کل قرآن شده. این واقعیت داره، نه در 28 روز، در 15 روز 30 جز قرآن رو تو 15 روز از بر کرده. از حفظ کرده، نه که روخانی بکنه. تو یک روستایی به دنیا آمده که حتی اونجا ماشین نمی رود، باید با الاغ رفت 3 ساعت از پایین کوه تا بالا. کوه بدو بهش میگوین، نام روستاش کوه بدو هست. حافظ عبدالرحمن تنزاده دژگونی از کوه بدو هست. شیخ زیایی با اون عظمتش 2 بار رفت بالای کوه به خاطر همین بچه. و این بچه را آوردن تو مسجد گله‌داری بندر عباس در شب آخر رمضان. خیلی از آخوندا و از علمای سنی و شیعه و بزرگان جمع بودن که اینو آزمایش بکنن. حتی از تهران آمده بودن. آوردنش، سوادم نداشت، 15 سالش بوده، 16 سال، سوادم نداشت. اونایی که از بالای کوه پایین نیامدن ماشین هم ندیدن. وقتی نیامده ماشین که بالا نرفته مگر که عکس ماشین نشونش بدن. 40 تا خانواده هم بیشتر نیستن تو اون کوه باز زندگی میکنن. بعد یکی سوال کردن، این شروع کرد به جواب دادن و میخونه از بر تا یکی از آخوندا آخر یک سوره خوند. گفت دنبالش چیه؟ آخر سوره بود دیگه. یه نگاهی به راست کرد، یه نگاهی به چپ کرد، یه نگاه به جلو کرد. حالا شیخ عرق میکرد که مبادا اینجا درجا بزنه بالاخره جواب نده یا چیزی. بالاخره یک دفعه گفت که سوره تمام شده. مسجد یک تکبیر گفتن. علت هایی که ایشون تو 15 روز یا 28 روز حافظ کل قرآن شدن، این که از مادرش سوال کردن، گفت تا جایی که من خبر دارم باباش هیچ لقمه حرامی تو خانه نیاورده. کارگر بوده. من قسمش میدادم که مرد این لقمه از کجا آوردی؟ و هیچ موقع شیر بدون وضو به این بچه ندادم. پدر حلال خور و مادر حلال خور و نطفه حلال و پاک و زمین حاصل خیز و پاک تو 15 روز یا 28 روز حافظ کل قرآن میشه. اصلا در تاریخ نداریم. ما 6 ماهه داشتیم، 3 ماهه داریم، 2 ماه هم داریم حافظ، ولی روز 2 جز حفظ بکنه نداریم. علمای بزرگ برد به همون کوه. ما دیگه تو منطقه خودمون تو جنوب از شیخ زیایی رحمت الله علیه بزرگتر نداشتیم. به خاطر یک بچه خردسالی که با قرآن بزرگ شده، شیخو برد به